اندی مددیان، خواننده ایرانی که خیلی از ماها با آهنگهای او خاطره داریم، در پیاده رو مشاهیر هالیوود در شهر لس آنجلس آمریکا صاحب ستاره میشه. بلا ای بلا دختر مردم، بلا بلا ای بلا بوی گل گندم، بلا بلا ای بلا دختر مردم، بلا ای بلا بوی گل گندم، بلا اون قدر نات پر از ناز و کرشمست، نگاه کن جای پامون همون جا لب چشمست، شیطنت از ششم سیاد میریزه، عشق از اون قد و بلاد میریزه، خون خرابم میکنه وقتی که زلفای تو روشونه هاد میریزه، چقدر گله تو گیراز، چشات قشنگ و زیباز، لبات میمونه مثل شکوفه های گیلاس. نام اندی در میان فهرست 35 نفره ای که قراره به اسم اونها ستاره ای در پیاده رو مشاهیر هالیوود حک بشه. اندی بیشتر از 3 دهه است که فعالیت هنری داره و ساکن آمریکاست. اندی خواننده از لس آنجلس همین الان با ماست. اندی خیلی ممنون از اینکه وقتت رو به ما دادی. دستتون رو بستین، چی شده؟ خب تو این سالهایی که فوتبال بازی کردم تقریبا 1000 بار افتادم روی این کتفم یا زدن این کتفم و بالاخره دردش به اونجای رسید که باید عمل میکردم. یکی دوتا از تندنام پاره شده بود این آخرین باری که فوتسال بازی کردیم و مجبور شدم عمل کنم. یه چند وقتی باید ببندمش برای اینکه دارم آماده میشم سپتامبر بازی های جام دوستی میخوام اونجا بازی کنم. بازوبند قهرمانیه پس این. حالا وقتی که این ستاره رو در بولوار هالیوود به اسم یک هنرمندی حک میکنن، معمولا باید کسی اون رو نامزد بکنه. یک فرد یا یک گروه کی شما رو نامزد کرد؟ میدونید اصلا؟ بله بله، از ما یک کمیته هنری اینجا درست کردیم و این کمیته من معرفی کردن به هالیوود واک آف فیم. البته این سومین سالیه که ما پشت این قضیه هستیم و مثل هر کار دیگه ای کمپین میخواد، زحمت میخواد، باید وت بشه، باید اونا صدها داکیومنتیشن راجع به این هنرمندا چک میکنن و باید بدونن که تخصص، شهرت، محبوبیت این هنرمند چیه. البته بعضی ها ممکنه برایشون سوء تفاهم بشه، این هالیوود واک آف فیم برای هالیوودی هاست، برای این نیست که مثلا یک خواننده در کشور خودش معروفه. مثلا فرض کن یه خواننده در ژاپن معروفه، روی هالیوود واک آف فیم بهش ستاره نمیدن. خواننده‌هایی که روی هالیوود واک آف فیم هستن، خواننده‌هایی که در سطح جهانی و در سطح هالیوود، در سطح آمریکا فعالیت میکنن، معروفن و محبوبن و همین. این معروفیت و محبوبیتتون رو خیلی لازم نیست شما بیان بکنید، ما خودمون از علاقمندان شما هستیم. در همین بی بی سی هم بارها با برنامه های شما رو نگاه کردیم و برای شما برنامه گذاشتیم. شوخی میکنم البته، ولی معمولا کمیته انتخاب مشاهیر که این کار رو میکنه و هر سال صدها چهره معروف رو بررسی میکنه، به یکی از کارهای آیکونیک یا یکی از کارهای نمادین هم توجه داره. شما میدونید که کدوم یکی از کارهای شما باعث جلب توجه کمیته انتخاب مشاهیر شده؟ خب باید برگردیم به 2 سال پیش که الیس آیلند مدال آف آنر که یک سازمان کاملا متفاوتی در نیویورک که برای موفقیت ایمیگرانت ها مدال افتخار میدن، من 2 سال پیش اون مدال دریافت کردم و با افتخار بهشم افتخار میکنم که این مدال به من دادن، چون در کنار بزرگان موفق در بیزنس آمریکا بودم و این افتخار بسیار بزرگی برای من و تا آخر اون رو فراموشش نخواهم کرد. هالیوود واک آف فیم خب درسته که فقط برای هنرمنداست یا کسانی که در کار هنر هستن و نگاه میکنن که محبوبیت یک کسی در جهان، در آمریکا، در برای شهر هالیوود
خب خصوصیات دیگه مثل هیومانیتریان، کارهایی که در راه بشریت انجام میدی، خب من فکر میکنم اینا خیلی مهمن، ولی در نهایت وقتی به مثلا مایکل جکسون یه اوارد میدن از روی شهرت و محبوبیتش در دنیا. درسته، به مایکل جکسون دادن، به مرلین مونرو دادن، تقریبا به همه کسانی که در دنیای هنر و موسیقی اسمی داشته و به قول شما هم محبوبیت جهانی داشته دادن، حتی بعضی هم نگرفتن، افرادی هم بودن که سر باز دادن. ولی اگه کسی بخواد ستاره‌ای به اسم خودش اونجا داشته باشه و نامزد بشه از طرف یک نهادی، از طرف افرادی که افراد موجهی هستن، باید $30,000 هم پرداخت بشه. این پولشو کی داده؟ نه، حقیقت نداره. مثل این داستان تخم مرغ و مرغ، اگر کسی از طرف این کمیته انتخاباتی انتخاب بشه و بهش بخواد ستاره ای بدن، این ستاره یه خرجی داره. این خرج رو مثلا در مورد کمپانیا، حالا فرض کنیم مثلا مایکل جکسون، خب این کمپانی که پریزنتش کرده، اسپانسرش کرده، این خرج رو تقبل میکنه به خاطر اینکه خب ساخت و ساز اون ستاره و خیابونا رو بستن، پلیس و ارگنایزیشن و در طول سالها چون تا ابد اونجا باید بمونه مینتیننس کردش، اینا خرج داره. اینو هر کسی اسپانسر کرده اون خرج اون آرتیست رو میده، ولی اینطوری نیست که یه نفر بیاد اونجا پول بده بگه به من ستاره بدین، چون ستاره خریدنی نیست. فقط این کمیته میتونه از روی اون ویتینگی که خودشون کردن به یه نفر بدن، بعد در نهایت یه کمپانی یا یه شخصی خرج این کارا رو میده. بله فرمودید، ولی خب بالاخره همین هزینه رو باید کسی بده. اون نهادی که شما رو نامزد کرده اونا این هزینه رو میدن نه؟ و احتمالاً هم $30,000 بر اساس چیزایی که در این باره نوشتن. نه الان امسال گرونتر هم شده، $50,000. خیلی خب، از طرفی هم شما هنرمندا کم و بیش مثل همه مردم ایران تحت تاثیر تنش‌هایی هم هستید که بین ایران و آمریکا الان جریان داره. چی فکر میکنید درباره این اتفاقهایی که داره میفته و خیلی ها توی ایران هم بهش فکر میکنن و دنبال میکنن؟ اولین امید من اینه که هیچ وقت جنگ نخواهد شد. جنگ به سود هیچ کس نیست، نه به سود ما ایرانی ها، نه به سود ما آمریکایی ها. اصلا درست نیست جنگ. به نظر من نخواهد شد جنگ و به نظر من باید طرفین این دو طرف این قضیه باید با هم کنار بیان و با هم بسازن. من اینجا نمیتونم از ریپابلیکن‌ها یا از دموکرات‌ها طرفداری بکنم، برای اینکه همیشه من اجندا بیس بودم، یعنی دلم میخواسته حق به حقدار برسه. به نظر من هم مردم ایران حق داره زندگی کنن، به قول بیتلا میگن live and let live، همه مردم حق دارن زندگی کنن و باید قدرت ها با هم دیگه کنار بیان که بالاخره هر کسی با سبک زندگی که میخواد بتونه به زندگی ادامه بده. من فکر میکنم که اولین ایرانی یا اگه دقیق تر بگم اولین ایرانی ارمنی هستید شما که این ستاره به اسم شما حک میشه در اونجا. میدونیم که کی طول میکشه، چون ساخت اون که یک ستاره برنجی هست روی یک فضای موزاییکی هم یک مدتی طول میکشه تا ساخته بشه. بله، فقط اون نیست. خب حساب کنین در سال به 35 نفر این ستاره رو میدن و بعضی ها هم مثلا میگم رابرت دینیرو که پارسال ستاره گرفته، ممکنه در اون سال فیلم برداری داره، مسافرت آن لوکیشن و نتونستن ستاره رو درست کنن و امسال بهش میدن. پس بعضی از کسایی که ستاره های گرفتن قبلا ممکنه امسال دارن روی خیابونا میذارن. در نتیجه همه باید منتظر زمان خودشون باشن. صحبتی که با من شده اینه که چند ماه طول میکشه تا برنامه ریزی بشه، که البته برای ما هم مناسبه، برای اینکه ما دلمون میخواد
برنامه ریزی کنیم که هموطنان ایرانی ما از همه جای دنیا بیان اونجا و واقعا یک مراسم بسیار بزرگی با شکوهی درست کنیم، به خاطر اینکه این فقط یک سمبول نیست برای موفقیت من، این یک سمبولیه برای موفقیت هنر ایران که تمام دنیا به این هنرمند و به این هنر و به این کشور توجه نشون میده. همینطور که خودتون گفتیم تا حالا از ایران اونجا ستاره نبوده، پس حداقل دنیای هالیوود نمیدونه موسیقی ما کجا وایساده تو دنیا و به این وسیله دری باز شده که موسیقی ما کشورهای مختلف گوش کنن و لذت ببرن. و حالا اگر بیزنسی هم صحبت کنین، خب وقتی گوش میکنن میخرن و در نتیجه بیزنس موسیقی ایران رشد. خیلی خیلی ممنونم از اندی مددیان، خواننده ایرانی. برنامه رو با یک میکس از کارهای بیادماندنی اندی به پایان میبریم. از اون روزی که تنها تو رو تو کوچه دیدم، به یادت توی شبها فقط ستاره چیدم، هزار نامه و پیغام نوشتم تو بدونی، نوشتم تو بدونی توی عزیز جونی. چه احساس قشنگی تو قلبم تو رو دارم، ببین چه خوبه ای گل توی تو روزگارم، چقدر خوبه عزیزم کنارم تو رو دارم، یواشکی رو لبهات گل بوسه میکارم. پری پریا گل پریا تاج سریا دل پریا تو رو دیدن و دلتا دیدن و ناز کشیدن و روشن و روی چمن و بوسه زدن و دل بر پلا قد و بالا جیگر تلا هنا به خدا بده یه ندا تا بشم فدا. جان جانانم وصله جانم در تلسم دختر شاه پریانم، جان جانانم گل خندانم منو جادو کن به رقص ای ماه تابانم، جان جانانم وصله جانم در تلسم دختر شاه پریانم، جان جانانم عشق سوزانم منو جادو